فریب خسرو در کار گراز و قیصر. بدانکش همی خواند او چاره جست، همی داشت آن نامور شاه سست. ز پرویز ترسان بد آن بدنشان، ز درگاه او هم ز گردنکشان. شاهنشاه بنشست با مهتران، هر آن کس که بودند ز ایران سران. ز اندیشه پاک دل را بشست، فراوان ز هر گونه‌ای چاره جست. چو اندیشه روشن آمد فراز، یکی نامه بنوشت نزد گراز که از تو پسندیدم این کار کرد، ستودم تو را نزد مردان مرد. ز کردارها برفزودی فریب، سر قیصر آوردی اندر نشیب. چو این نامه آرند نزدیک تو، پراندیشه کن رای تاریک تو. همی باش تا من بجنبم ز جای، تو با لشکر خویش بگذار پای. چو زین روی و زان روی باشد سپاه، شود در سخن رای قیصر تباه. به ایران ورا دستگیر آوریم، همه رومیان را اسیر آوریم. ز درگه یکی چارگر برگزید، سخندان و گویا چنان چون سزید. بدو گفت کاین نامه اندر نهان، همی بر به کردار کارآگهان. چنان کن که رومیت بیند کسی، به رهبر سخن پرسد است و بسی. بگیرد تو را نزد قیصر برد، گرد نزد سالار لشکر برد. بپرسد تو را کز کجایی مگوی، بگویش که من کهتری چاره جوی. بپیمودم این رنج راه دراز، یکی نامه دارم به سوی گراز. تو این نامه بربند بر دست راست، گریدون که بستاند از تو رواست. برون آمد از پیش خسرو نوند، به بازو مرا نامه را کرد بند. بیامد چو نزدیک قیصر رسید، یکی مرد بطریق او را بدید. سوی قیصرش برد سر پر ز گرد، دو رخ زرد و لبها شده لاژورد. بدو گفت قیصر که خسرو کجاست؟ بباید گفت به ما راه راست. از او خیره شد کهتر چاره جوی، ز بیمش به پاسخ دژم کرد روی. بجویید گفت این بلاجوی را، بداندیش و بدکام و بدگوی را. بجستند و آن نامه از دست اوی، گشاد آن که دانا بد و راه جوی. از آن مرز دانا سری را بجست، که از پهلوانی بخواند درست. چو آن نامه برخواند مرد دبیر، رخ نامور شد به کردار قیر. به دل گفت کاین بد کمین گراز، دلیر آمدستم به دامش فراز. شاهنشاه و لشکر چو 300,000، کس از پیل جنگش نداند شمار. مرا خواست افکند در دام اوی، که تاریک بادا سرانجام اوی. از آنجا گه لشکر اندر کشید، شد آن آرزو بر دلش ناپدید. چو آگاهی آمد به سوی گراز، که آن نامور شد سوی روم باز. دلش گشت پر درد و رخساره زرد، سواری گزید از دلیران مرد. یکی نامه بنوشت با باد و دم که بر من چرا گشت قیصر دژم؟ از ایران چرا باز گشتی بگوی، مرا کردی اندر جهان چاره جوی. شاهنشاه داند که من کردم این، دلش گردد از من پر از درد و کین. چو قیصر نگه کرد و آن نامه دید، ز لشکر گرانمایه‌ای برگزید. فرستاد تازان به نزد گراز، کز آن ایزدت کرده بد بی نیاز، که ویران کنی تاج و گاه مرا. به آتش بسوزی سپاه مرا، کز آن نامه جز گنج دادن به باد. نیامد مرا از تو ای بد نژاد. مرا خواستی تا به خسرو دهی، که هرگز مبادت بهی و مهی. به ایران نخواهند بیگانه‌ای، نه قیصر نژادی نه فرزانه‌ای.
به قیصر بسی کرد پوزش گراز، به کوشش نیامد به دامش فراز. گزین کرد خسرو پس آزاده‌ای، سخنگوی و دانا فرستاده‌ای. یکی نامه بنوشت سوی گراز که ای بی بهاره من دیوساز، تو را چند خوانم بر این بارگاه. همی دور مانی ز فرمان و راه. کنون آن سپاهی که نزد تو اند، به سال و به ماه اورمزد تو اند. به رای و به دل ویژه با قیصرند، نهانی به اندیشه دیگرند. بر ما فرست آنکه پیچیده اند، همه سرکشی را بسیچیده اند. چو این نامه آمد به نزد گراز، پراندیشه شد کهتر دیوساز. تو را چند خوانم بدین بارگاه، همی دور مانی ز فرمان و راه. کنون آن سپاهی که نزد تو اند، به سال و به ماه اورمزد تو اند. به رای و به دل ویژه با قیصرند، نهانی به اندیشه دیگرند. بر ما فرست آنکه پیچیده اند، همه سرکشی را بسیچیده اند. چو این نامه آمد به نزد گراز، پراندیشه شد کهتر دیوساز. گزین کرد زان نامداران سوار، از ایران و نیرن 10,000. بدان مهتران گفت یک دل شوید، سخن گفتن هر کسی مشنوید. بباشید یک چند زین روی آب، مگیرید یک سر به رفتن شتاب. چو هم پشت باشید با همراهان، یکی کوه کندن زبان برتوان. سپه رفت تا خره اردشیر، هر آن کس که بودند برنا و پیر. کشیدند لشکر بر آن رودبار، بدان تا چه فرمان دهد شهریار. چو آگاه شد خسرو از کارشان، نبود آرزومند دیدارشان. بفرمود تا زاد فرخ برفت، به نزدیک آن لشکر شاه تفت. چنین بود پیغام نزد سپاه که از پیش بودی مرا نیکخواه، چرا راه دادی که قیصر ز روم بیاورد لشکر بدین مرز و بوم؟ که بود آن که از راه یزدان بگشت، ز راه و ز پیمان ما برگذشت. چو پیغام خسرو شنید آن سپاه، شد از بیم رخسار ایشان سیاه. کسان راز پیدا نیارست کرد، بماندند با درد و رخسار زرد. پیمبر یکی بود به دل با گراز، همی داشت از آب و از باد راز. بیامد نهانی به نزدیکشان، برافروخت جانهای تاریکشان. مترسید گفت ای بزرگان که شاه، ندید از شما آشکار گناه. مباشید جز یک دل و یک زبان، مگویید که از ما که شد بدگمان. وگر شد همه زیر یک چادریم، به مردی همه یاد همدیگریم. همان چون شنیدند آواز اوی، بدانست هر مهتری راز اوی. مهان یک سر از جای برخاستن، بران هم نشان پاسخ آراستن. بر شاه شد زاد فرخ چو گرد، سخنهای ایشان همه یاد کرد. بدو گفت رو پیش ایشان بگوی، که اندر شما کیست آزارجوی؟ که بفریفتش قیصر شومبخت، به گنج و سلیح و به تاج و به تخت. که نزدیک ما او گنهکار شد، هم از تاج و رنگ بیزار شد. فرستید یک سر بدین بارگاه، کسی را که بوده است زین سرگناه. بشد زاد فرخ بگفت این سخن، رخ لشکر نو ز غم شد کهن. نیارست لب را گشود ایچ کس، پر از درد و خاموش بماندند و بس. سبک زاد فرخ زبان برگشاد، همی کرد گفتار ناخوب یاد. که از این سان سپاهی دلیر و جوان، نبینم کس اندر میان ناتوان. شما را چرا بیم باشد ز شاه، به گیتی پراگنده دارد سپاه. بزرگی نبینم به درگاه اوی، که روشن کند اختر و ماه اوی. شما خار دارید گفتار من، مترسید یک سر ز آزار من. به دشنام لب را گشایید باز، چه بر من چه بر شاه گردن فراز.
هر آن کس که بشنید زو این سخن، بدانست کان تخت نو شد کهن. همه یک سر از جای برخاستند، به دشنام لبها بیاراستند. بشد زاد فرخ به خسرو بگفت که لشکر همه یار گشتند و جفت. مرا بیم جان است اگر نیز شاه فرستد به پیغام نزد سپاه. بدانست خسرو که آن کژگوی، همی آب و خون اندر آرد به جوی. ز بیم برادرش چیزی نگفت، همی داشت آن راستی در نهفت. که پیچیده بود رستم از شهریار، به جایی خود و تیغ زن 10,000. دل زاد فرخ نگه داشت نیز، سپه را همه روی برگاشت نیز.